مسئله 455. توی این مسئله یک خرپا داریم که ابعاداندازه‌های هندسی خرپا داده شده. میگه اگر این خرپا توسط دو تا کابل تی با نیروی 9 کیلونیوتن به حالت ثابت و کشیده قرار داشته باشه، مقدار نیروها رو توی عضوهای قطری مثل عضو آف به دست بیاریم. در اصل مقدار نیروهای عضوهای قطری مثل آف رو میخواد ما به دست بیاریم. خب برای این منظور من ابتدا میام این زاویه رو حساب میکنم، این زاویه تتا. اگر تتا رو بخوایم حساب کنیم، تتا میشه تانژانت منهای که ضلع مقابل که 6 متر هست و ضلع مجاور که 16 متر هست. تانژانت منهای که 6 به 16. خب تتا رو حساب کنم، 6 تقسیم بر 16 تانژانت معکوسش میشود 20/9. پس 20/9 میشه زاویه تتا. خب این خرپا کاملا متقارن هست. اگر من بیام گره ای رو بررسی بکنم و از بالا بهش نگاه بکنم، ما مؤلفه تی کوسینوس تتا رو داریم و مؤلفه تی سینوس تتا. خب اگر از بالا نگاه بکنم بهش، به گره ای رو داریم که از این طرف تی سینوس تتا رو خواهیم داشت و از این طرف دو تا نیرو داریم به مقدار EH و EF که مقدار EF و EH به خاطر تقارن هندسی و بارگذاری خرپا برابر هست. زاویه بین این دوتا هم 90 هست. اگر من بیام و تعادل رو در جهت افقی در جهت X برای این گره بنویسم، رابطه که به من میده اینه تی سینوس تتا برابر با 2 تا EF کوسینوس 45 درجه، به خاطر که کاملا متقارن از خرپا و این زاویه 45 درجه است. EF و EH هم با هم برابر هستند. پس می شود تی سینوس تتا برابر با 2 تا EF کوسینوس 45 درجه. خب پس الان من مقدار نیرو رو توی این عضو EF به دست آوردم. حالا اگر به گره F توجه بکنیم، گره F رو به خصوص اگر از این سمت بهش نگاه بکنیم، ما گره F رو خواهیم داشت که یک نیرو به این شکل داره، توش مقدار نیروی EF هست و یک نیرو هم به این شکل داره که مقدار نیرو رو اسمشو بذاریم AF که مد نظر ما هم هست و دیگه نیروی دیگه ای نداره، چون نیروهای FG، FC و FB عمود بر این صفحه هستن. خب اگر من بیام و این زاویه رو ابتدا حساب کنم، اسم این زاویه رو بذارم آلفا، تانژانت آلفا برابر میشه با، خب این آلفا اینجا هست، میشه ضلع مقابل که 16 متر هست، 16 متر به ضلع مجاور که 12 متر هست. خب میتونم از این رابطه آلفا رو به دست بیارم، میشه 16 تقسیم بر 12 تانژانت معکوسش رو بگیریم، میشود 53.1 درجه. خب این هم آلفا. حالا اگر برای این گره F من بیام و تعادل رو در جهت X بنویسم، میشود EF برابر هست با AF کوسینوس آلفا یا 53.1. خب من مقدار AF رو میخوام، ولی مقدار EF رو از این عبارت میتونم به دست بیارم و جایگذاری بکنم. پس AF کوسینوس 53.1 میشه مقدار EF خودش هست T سینوس تتا رو داریم 20/9 تقسیم بر 2 ضرب در کوسینوس 45 درجه. خب میتونم مقدار AF رو حساب کنم از این رابطه. AF مقدارش میشه، ضمناً T رو هم توی صورت سوال به ما داده 9 کیلونیوتن، پس میشه 9 ضرب در سینوس 20/9 تقسیم بر 2 تقسیم بر کوسینوس 45 درجه و بایستی تقسیم بر کوسینوس 53.1 هم بکنیم. تقسیم بر کوسینوس 53.1. مقدار AF میشه 3/72 کیلو نیوتن، مقدار نیروهای توی عضوهای قطری این خرپا.